سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. قرار شد که هر چند وقت یک بار سوالاتی که در کامنت یوتیوب یا دایرکت اینستاگرام از من میپرسید رو به صورت تولید محتوا و به شکل ویدیو در خدمتتون باشم. این پارت دوم از این سری ویدیوها هست. اگر تنبیه نکنیم پس چطور بچه ها متوجه اشتباهشون بشن؟ اجازه بدید با یه سوال این سوال رو جواب بدم. اگر من و شما در محل کارمون یا توی خونه اشتباهی بکنیم، آیا دوست داریم که صاحب کارمون یا همکارمون یا همسرمون ما رو تنبیه کنه، مجازات کنه به خاطر اون اشتباهمون؟ نه، ما آدم بزرگا این کار رو نمی کنیم چون توی ارتباط هامون احترام وجود داره. ولی ما بچه هامون رو عاشقانه دوست داریم و متاسفانه احترامه وجود نداره. به خاطر همین به خودمون اجازه میدیم که اگر اشتباهی کردی پس میتونم بزنمت، میتونم داد بزنم، توهین یا سرزنش یا تحقیر بکنم تو رو. خب پس جایگزین تنبیه چی هست؟ چون گاهی وقتا بچه‌های اشتباهایی دارن و باید درس بگیرن و پس چجوری میتونیم تربیت بکنیم بچه‌ها رو؟ بهترین کار این هستش که ما جبران خطا رو به بچه ها یاد بدیم. یعنی اینکه چیزی شکست، چیزی ریخت، اتفاقی افتاد، حرف اشتباهی زدی، کسی رو هل دادی، خب الان بیا منم کمکت میکنم، جبران کن اون اشتباهی که پیش اومده. چرا من کمکت میکنم؟ من کنارتم، چون این مهارت رو میخوایم از حدود 3 سالگی به بچه ها آموزش بدیم. پس در کنار فرزندمون هستیم که قاطعانه و مهربان باشیم و بهش یاد بدیم که اشکالی نداره، فدای سرت که چیزی ریخت، شکست یا یه توی اشتباهی کردی، تو میتونی الان اون رو جبران بکنی. پس نیاز هست مثلا اینجا رو دستمال بکشی، نیاز هست بری از کسی عذرخواهی بکنی. وقتی این روش رو داریم یعنی داریم به بچه‌مون میگیم که ترس از اشتباه و خطا نداشته باش. هر آدمی میتونه اشتباه بکنه ولی باید مسئولیت اشتباهش رو بپذیره. دختر یا پسر نوجوان ما توی تبلت یا گوشیش فیلم‌های جنسی یا سکشوال داره. چرا گوشی نوجوان رو چک میکنید؟ دنبال چی هستید؟ حداقلش اینه که یه چت‌هایی رو میبینید که ادبیاتش با ادبیات شما فرق داره. پس لطفاً گوشی‌های بچه‌ها رو چک نکنید. اجازه بدید همون دختر و پسر معصومی که ما میشناسیم توی ذهنمون بمونن. چرا این رو میگم؟ چون ما کار تربیت رو انجام دادیم. ما تا قبل از سنین نوجوانی، تینیجری کار مهم تربیت کردن رو انجام دادیم. الان دیگه فقط میتونیم اونها رو ساپورت بکنیم. دیگه موقع تربیت کردن نیست. خب گوشی بچه‌ها رو چک میکنید و فیلم نامربوطی میبینید. عکس یا فیلم بالای 18 سال رو میبینید. چیکار میخواید بکنید؟ معمولا شما پدر مادرها اینه که میایید گوشی رو از بچه‌ها میگیرید. خب داریم خشم ایجاد میکنیم، داریم اعتماد بچه رو از بین میبریم، داریم رابطه رو خراب میکنیم. پس منظورم اینه که عملاً الان و تو این سن ما نمیتونیم کار مستقیمی انجام بدیم. اول قرار شد که چک نکنیم، واقعا هم یه هیته خصوصی هستش، نیاز نیستش که اصلا ما بریم و اون گوشی بچه رو، کیفش و اتاقش و کمدش رو چک بکنیم. چون کارهای اصلی تربیت رو مثل دوستیابی، مثل تحلیل و آنالیز، مثل فکر کردن، مثل تصمیم گیری خوب و منطقی داشتن و خیلی چیزهای دیگر رو به بچه‌مون یاد دادیم. الان غیر مستقیم میتونیم کارهای انجام بدیم، مثل اینکه خودمون چه رفتارهایی داریم و از گوشی و تبلت چجوری داریم استفاده میکنیم یا از لپتاپمون، اینکه با چه کسایی رفت و آمد داریم. اون افراد، اون دوستها یا اقوامی که ما باشون رفت و آمد داریم الگو هستن برای بچه‌های ما و بچه‌های ما شبیه اونا رفتار میکنن. و دو مورد مهم دیگه اینه که چقدر دارم در حیطه هایی که نوجوانم نیاز داره بهش آزادی عمل میدم و یه قسمت هایی که نیاز هست براش محدودیت میذارم. و به نظرم بهتره که یکم آگاهی خودمون رو بالا ببریم. وقتی مراحل رشد رو میدونیم ببینیم در پروسه تشکیل هورمون‌های جنسی در سن نوجوانی چه اتفاقاتی میفته، چه چیزهایی هست، چه چیزهایی طبیعیه، چه چیزهایی غیر طبیعی هست. چرا بعضی از بچه‌ها از حیوانات یا حیوانات خیالی میترسن؟ خب حتی نوزادی هم که به این دنیا میاد ترس از صداهای بلند داره و این خیلی طبیعیه که ما در پروسه رشد ترس‌های متفاوتی رو تجربه میکنیم. مثلا حدود 6 ماهگی ترس از غریبه ها سراغ بچه ها میاد. به همین خاطر هست که میگیم بچه‌ای کسی رو بغل نکنیم.
یا حدود 1 سالگی ترس از جدایی، مخصوصا جدایی از مادر یا منبع عاطفی اصلی در بچه‌ها به وجود میاد. تقریبا حدود 2.5 تا 3 سالگی هم ترس از حیوانات یا حیوانات خیالی سراغ بچه‌ها میان. معمولا تعداد زیادی از بچه‌ها این ترس‌ها رو تجربه میکنن. از حدود 3 تا 5 سالگی دو تا دیگه از ترس‌ها که طبیعی هستن و بچه‌ها تجربهشون میکنن، ترس از تنهایی یا ترس از تاریکیه. پس تا اینجا گفتیم که تعدادی از این ترس‌ها طبیعی هن. ولی تا زمانی ما به اینا میگیم طبیعی که شدتشون در حدی هستش که بچه ما داره زندگیش رو انجام میده، یعنی روتین روزانه‌ش رو داره، خواب شبش رو داره، تغذیه‌اش رو داره و تحت تأثیر هیچ کدوم از این فانکشن ها قرار نگرفتن. در غیر این صورت حتما نیاز به مشاوره تخصصی داره فرزند ما. خب حالا بریم سراغ سوال هایی که پرسیدید. مثلا در کامنت ها ترس از گربه، ترس از سگ، ترس از اژدها، ترس از عقرب. مثلا یکی از کامنت ها این بود که فرزند من اصلا عقرب رو تا حالا ندیده ولی از اون میترسه. خب حالا در مورد حیوانات یا حیوانات که خیالی هستن چیکار بکنیم؟ اول اینکه یادمون باشه ما داریم در مورد ترس صحبت میکنیم. ترس یک حسه، یک ایموشنه. پس ما نمیتونیم منطقی با بچه‌مون صحبت کنیم. ببین اینجا که عقرب نیست، ببین عقرب که تو رو نمیگزه. آگاهی خیلی خوبه، ما میتونیم بهش اطلاعات بدیم. مثلا بهش بگیم که اگه دوست داری بیا با هم دیگه تو اینترنت در مورد مثلا سگ‌ها مطالعه کنیم. در مورد بزرگسالان ما همینو میگیم. ترسی که ما داریم، یکی از راههایی که میتونه کمکمون بکنه اطلاعاته. آگاهی و اطلاعات و شناخت از اون ترس میتونه کمک کنه به ما. شاید ما دید دیگه ای داریم، وقتی اطلاعات پیدا میکنیم با اون دوست میشیم، به اصطلاح در دل ترسمون میریم و یه زاویه دید دیگه ای نسبت به اون ترس پیدا میکنیم. پس میتونیم به بچه‌مون بگیم، یعنی صحبتی که باهاش میکنیم این باشه که آگاهی بهش بدیم، اطلاعات پیدا بکنه. مثلا از عقرب میترسیم، ما میتونیم بریم عکساشو ببینیم، میتونیم در این زمینه با هم دیگه مثلا یه انیمیشن ببینیم یا یکی دیگه از کارهایی که میتونه کمک بکنه ترس بچه‌ها کمی کمتر بشه تا از این پروسه طبیعی بگذرن و برن مرحله بعدی رشدشون، اینه که در مورد ترس‌هاشون به غیر از صحبت کردن ازشون بخوایم که در مورد اونا نقاشی بکشن. مثلا بیا از سگی که میترسی بیا اونو با هم نقاشی بکشیم. حالا دوست داری رنگش رو چیکار بکنیم که کمتر از این بترسی؟ دوست داری مثلا براش یه قلاده بکشیم و اون مثلا تو دست تو باشه، شاید اینجوری کمتر ازش بترسی. راه دیگه ای هم که میتونیم ترس بچه‌ها رو کم بکنیم اینه که خیلی آروم آروم با اون موضوع ترس آشناشون بکنیم. یعنی اینکه اول مثلا نقاشیش رو ببینه، بعد مثلا عروسک اون سگ مثلا یا گربه یا هر حیوانی که ازش میترسه که وجود داره رو بخریم، بعد ببریمش توی محیطی که بچه‌ها دارن با اون بازی میکنن، از فاصله دور بچه‌مون ببینه، بعد خودمون بریم نزدیک اون حیوان و قدم بعدی اینه که اون در کنار ما بیاد کنار اون حیوان، شاید پاشو بزنه، دستشو بزنه یا فقط نیاز اون رو نگاه بکنه. حواسمون به این باشه اینجا باید آمادگی داشته باشه بچه ما. گاهی وقتا انقدر میزان ترس زیاد هست که ما نمیتونیم این کار رو انجام بدیم و سراغ این تکنیک نمیریم. و کاری که با ترس‌های بچه‌ها نباید کرد، با ترس‌های بچه‌ها شوخی نمی‌کنیم، اونا رو مسخره نمی‌کنیم. توی جمع در مورد ترس بچه‌ها صحبت نمی‌کنیم. دایی ببین از عقرب میترسه، مگه عقرب ترس داره؟ پس به ترس بچه‌ها احترام میذاریم. در مورد حسادت خواهر برادران نسبت به هم صحبت کنید. حسادت یک حسه، یک ایموشنه. قبل از این حس افکاری در ما ایجاد میشه. با توجه به اون افکار و حس حسادت رفتاری رو انجام میدیم. یعنی فکر میکنم که مامان خواهرم رو بیشتر دوست داره، پس حس حسادت میاد سراغم، پس میرم مداد خواهرم رو میشکنم. خب ما چجوری میتونیم این رو حلش بکنیم؟ حالا بدون کمک مشاور یه راهکار آسون میخوام بگم اینجا. اونم اینه که به افکار بچه‌مون باید دسترسی پیدا کنیم. باید ببینیم چه فکرایی داره که اون حس حسادت میاد سراغش و رفتارهای خاصی رو انجام میده. نیاز هستش که باهاش صحبت کنم، باهاش دیالوگ داشته باشم. صحبت صمیمانه، بدون مقابله کردن، بدون مقاومت. یعنی اینکه بهش میگم که میشه به من بگی کدوم رفتارای من به تو این احساس رو میده که من خواهرتو بیشتر از تو دوست دارم؟
چون گفته بهمون ما به افکار رسیدیم، حالا در موردش میخوایم صحبت بکنیم. یا چی میشه که تو فکر میکنی من خواهرت رو بیشتر بهش توجه میکنم یا به برادرت بیشتر توجه میکنم؟ میشه از این به بعد وقتی یه رفتاری رو داشتم که تو این احساس رو داشتی به من بگی مامان، ولی وقتی که ما مقاومت داریم میگیم نه، فکر میکنیم مگه میشه پدر مادر بچه‌هاشون رو عین هم دوست دارن، من اصلا فرق نذاشتم، من اصلا توجه بیشتری نکردم، این میشه مقاومت کردن. این صحبت کردن رو دوست نداریم. اگه میخواید به افکار دسترسی پیدا کنید باید دست از مقاومت بردارید و پرسشگر باشید. از بچه بپرسیم که بیا به من توضیح بده، اینجوری میتونیم به افکارش دسترسی پیدا کنیم. وقتی بچه‌ها از خونه آشنا یا اقوام وسیله‌ای رو برمی‌دارن هر چند بی‌ارزش، باید چه کاری انجام بدیم؟ من دیدم تو اینطور مواقع خیلی از مراجعین من برخوردهای خیلی جدی، خیلی با عصبانیت و خشم با بچه‌ها دارن، انگار یه مجرمی رو گرفتن. به اصطلاح من همیشه میگم انقدر اخلاقی سازی نکنید. ما داریم در مورد یه بچه 4 ساله، 6 ساله یا 10 11 ساله صحبت می‌کنیم، کودک دیگه. خطا کرده، اشتباه کرده و میخوایم یه مهارتی رو یادش بدیم. اینکه این وسیله برای تو نیست، اجازه نداری برداری، یا اون آدم راضی نیست، یا اصلا دوست نداری که وسیله‌اش رو به تو بده و الان احتمالاً ناراحتی که این وسیله رو مثلا گم کرده یا شما برداشتی. خب چطوری این پیام رو باید بدیم؟ بهترین حالت اینه که با همدلی شروع بکنیم. عزیزم رنگش رو دوست داشتی؟ آها مامان برات قشنگ بود، خوشت اومد از این؟ یا از چیش خوشت اومد؟ چیش برای تو جالب بود؟ پس اول باهاش همدلی میکنم. حالا اون میتونه یه توپ بیارزش کوچولو باشه، ولی بچه ما خوشش اومده و بدون اجازه از خونه کسی با خودش آورده یا از مهد کودکش با خودش آورده. خب قدم اول شد همدلی. قدم دوم سوال میپرسیم. خب عزیزم این که واسه ما نیست، چیکار باید بکنیم؟ معمولاً بچه‌ها خوب جواب میدن. پاسخهای خودشون خیلی خوب و عاقلانه است. اگر احیانا به جواب درستی نرسیدیم، ما باید به سمتی ببریم صحبت رو که بهش بگیم که این وسیله رو ما باید پس بدیم، ولی بدون لیبل زدن، بدون عصبانیت، خیلی قاطع و مهربون. پس بهش میگیم که خب ببین مامان، من باید همین الان تماس بگیرم و بگم که این وسیله دست ما هستش. حالا میتونیم یه کار کنیم، چون تو خیلی خوشت اومده، من میپرسم ببینم اینو کجا خریدن، با هم میگردیم شاید پیداش کنیم، اگرم پیدا نکردیم شاید یه چیز بهتری قشنگتری پیدا بکنیم. قولم نمیدیم که ما حتما میریم اینو پیدا میکنیم، چون اصلا دلیلی نداره که هر چیزی که بچه دیگران دارن بچه منم داشته باشه. ولی فعلا یه قول همکاری بهش میدیم و میریم یه تلاشی هم بابتش انجام میدیم. پس 2 نکته داشت. یکی این که لطفاً مهربون باشیم، 2 این که حتما باید اون وسیله رو پس بدیم. اعتیاد به ورزش یا عادت به ورزش تفاوتش چی هست؟ خب چطور بفهمیم که کاری که داریم انجام میدیم، حالا شاید ورزش یا هر چیز دیگه ای، عادت یا ادیکشن یا اعتیاد؟ چند تا نشونه داره. اولیش اینه که ما توی عادت‌ها داریم در مورد رفتارهای مثبت صحبت می‌کنیم. پس احتمالاً داریم در طی روز ورزش زیادی انجام میدیم، یا عادت داریم حتما کتاب بخونیم، مطالعه بکنیم. رفتارهای مذهبی داریم، رفتارهای مستحب مذهبی رو انجام میدیم، حتما روزانه میرقصیم یا هر چیز دیگه‌ای به ما آسیبی نمیزن. علامت دوم که بدونیم عادت یا اعتیاد اینه که وقتی بنا به دلیلی مجبور باشیم 2-3 روز اون کار رو انجام ندیم، اگر اعتیاد داشته باشیم، چون وابستگی روحی روانی داریم به غیر از وابستگی فیزیکی، حالمون بده. بیقراریم، دلشوره داریم، یا احساس غم و غمگینی یا افسردگی داریم، یا رفتارهای پرخاشگرانه داریم. پس زانومون آسیب میبینه، ولی ما نمیتونیم 1 ماه استراحت بکنیم. به اصطلاح اجبار به مصرف داریم در اعتیاد یا رفتارهای اعتیادگونه. نشونه دیگه ای که این 2 رو بتونیم تشخیص بدیم از هم اینه که ما در اعتیادها برای اینکه اون احساس رضایت رو داشته باشیم باید دوز رو بالاتر ببریم، دوز مصرفمون یا دوز اون رفتاری رو که داریم انجام میدیم. پس اگه دارم هفته‌ای 3 ساعت ورزش میکنم، احتمالاً بعد از چند سال باید این رو 5 ساعتش بکنم در اعتیاد. ولی وقتی عادت هست، ما میبینیم که مثلا افراد میگن ما 10 سال 15 سال در هفته داریم 3 ساعت 5 ساعت یا 10 ساعت ورزش میکنیم. نیاز نیست که اون دوز رو ما هی افزایش بدیم تا به احساس رضایت برسیم. اینجا یه بحث‌های بیولوژی هست که ما واردش نمیشیم و بحث ترشحات هورمون‌ها و اینها.
موضوع دیگه ای که میتونیم اعتیاد رو بشناسیم اینه که چرا به اعتیاد میگیم بیماری؟ چون ما معتقدیم که ما آدما وقتی که مشکلاتی داریم، اضطراب، افسردگی یا یه مسائلی رو داریم که نمیتونیم اونا رو حل بکنیم یا راه حل و بلد نیستیم، گاهی وقتا یا فرار میکنیم یا از اون مسائل اجتناب میکنیم برای رو در رو شدن با اون مسائل. پس یکی از راههایی که ناخودآگاه میریم سراغش رفتن به سمت اعتیاد هاست. اعتیاد یکیش اعتیاد به مواد مخدره، اعتیاد به کار و شغلم از انواع اعتیاد هاست، اعتیاد به رفتارهای مذهبی، اعتیاد به ورزش، اعتیاد به کتاب خوندن. همه اینها میتونن زندگی روتین ما رو مختل بکنن. خب در عادت چه اتفاقی میفته؟ در عادت ما آگاهانه برای رسیدن به یه هدف، برای رشد یا سلامتی یا هر هدف دیگه‌ای به سمت عادت‌ها میریم. دختر 2 ساله من هنوز حرف نمیزنه، چه کنم؟ در این زمینه کامنت های زیادی من میگیرم. من پیشنهاد میکنم حتما ویدیویی که تولید محتوا قبلا داشتم رو ببینید. داره به شما پیشنهاد میشه. اینجا کاملا این موضوع رو بررسی کردم، جوانب مختلفش رو بررسی کردم و راهکارها رو خدمتتون گفتم.